علت این که ما در جمهوری اسلامی بر وحدت مسلمین زیاد تأکید میکنیم، علت این است که فاصله زیاده. امروز مرتباً تلاش می شود که بین فرق مسلمین، بین شیعه و سنی اختلاف ایجاد بشه. تلاش جدی و برنامه ریزی شده. شما ملاحظه کنید امروز کلمه شیعه و سنی وارد ادبیات سیاسی آمریکا شده. آمریکایی‌ها به شیعه و سنی چیکار دارن؟ در ادبیات سیاسی آمریکا مسئله سنی بودن و شیعه بودن چند ساله که وارد شده. فلان کشور بله اینا شیعه هن، فلان کشور سنی هن، با اینکه اونا با اصل اسلام مخالفن، دشمنند، اما مسئله شیعه و سنی رو رها نمی‌کنن. پس این چیزا هست. اختلافات روز به روز دارن زیاد میکنن، سوء تفاهم‌ها رو زیاد میکنن. این بنابراین ما تأکید میکنیم، علت تأکید ما اینه و ملاحظه هم میکنید که دستاموزهای آمریکا در هر جای دنیای اسلام بتوانند فتنه ایجاد میکنن. نزدیکترین نمونهش همین حوادث تأسف‌بار و گریه‌آور افغانستان در این 2 جمعه گذشته است که مسجد مردم مسلمان رو در حال نماز رو منفجر کردن. کی منفجر میکنه؟ داعش کیه؟ داعش همون مجموعه است که آمریکایی‌ها، همین گروه دموکرات آمریکا صریحاً گفتن که این رو ما به وجود آوردیم. البته حالا نمیگن، حالا انکار میکنن، اما این از اونها سر زده، این رو صریحاً بیان کرد. بنابراین لازم است که این قضیه رو دنبال کنیم.